فرق بین لایت ویت، استرلایز و فیت دقیقاً چیه؟ خیلی اشتباه انتخابشون میکنه، ولی قطعاً شما جزوشون نیستین، چون میدونید لایت ویت برای پدهاییه که اضافه وزن دارن و باید لاغر بشه. کالری کمتر و فیبر بیشترش باعث میشه پتتون مدت زمان بیشتری سیر بمونه و همین امر باعث میشه در دراز مدت وزنش آروم کاهش پیدا کنه. فقط یادتون باشه وقتی رژیمه تشویقی و خوراکی اضافه بهش ندی. استرلایز مخصوص پت‌هایی که عقیم شدن. بعد از عقیم سازی متابولیسم بدنشون پایین میاد و اشتهاشون افزایش پیدا میکنه. این مدل غذا کالری کنترل شده‌ای داره. چربی کمتر و مواد معدنی متعادل تری داره برای کاهش ریسک ابتلا به مشکلات مجاری ادرار. استرلایز بهترین انتخاب برای اینکه بعد از عقیم سازی چاق نشه. فیت مناسب برای پت‌هایی که وزنشون کاملا ایدئاله. نه خیلی توپلن نه لاغر. پروتئین استاندارد و انرژی متعادلی داره. وزن رو ثابت نگه می‌داره و بدنش رو در بهترین حالت خودش حفظ می‌کنه. انتخاب درست غذای پتتون مساوی با کنترل وزن و سلامت بیشترش.